خوی انتظی سوالاتون بس می هندی و لواتس بسم الله جواب زرد جواب كل سند لواتس قرآن حدیثی زری عیکا توضیح توید واقعه تایید که مرگوزنا واتس واتی خود دیستی جانو آلیجا انقلابی فکری کن مفهوم آخمینی قبول کن الله حجت تمام بینینا خود آخمینی في كتاب يونان ملك كتب حجة تمام بيننا تعيين لو إلا وتا حقيقة كتابنا سنة دليل أصلي چونكي پیغمبر كتاب الله وقدرتي فصل مصر يدي جاك من أول يوم الله تقبل بكرة خطأ من قبل چونكي روايات يوم حضرت موسى بارم آية شريفة فوتي وذكرهم بأيام الله نازل سنة شارح روايات يوم روايات طائفة سن تتالي تقريبا تفسير برهان يوم جوت تيجي تبركا زرت يوم الله عند الله ثلاثة زريمتو روايات السم من مثلا يمتاز ده انقلابي سوبر قدر من دونس كنتي ديجا ولا ايام الله ان زلمي تقطو خطا بس غلط بس ما غلط وقال خلاف قاضي تقديم اي دليل الا حقق ولا متا حقق ولا يوجد يقول قدرات لا ايران نيجا شكاست تيجا جاكو يتعقل انقلاب في جاكو يعني جرى بقى خرجوا جرى خرجوا يوم دو يوم ما بتسمع لا جماعه شو ما تكلم يوم يسوي من دولة يوم الله تحسي دونك ثواب سيركو وناسج ما بلطون ده ده خميني في كتابه انوار الهدايه السنجوله وشو يعني سين جلد اول کو صفحه نمبر 225 يوم خميني يوجد ده خميني لما تيجي كلامنا خدا بعد الكتاب لجواتكم مربوطه به حجت تمام صادق كان عالم جامعه عبارات زر بكم روزی که پیغمبر اکرم هجرت کردند به مدینه این روز یوم الله است. روزی که مکه را فتح کردند یوم الله است. یوم خوارج روزی که امیرالمومنین سلام الله علیه شمشیر را کشید و این فاسدها را این قده های سرطانی را درو کرد اینم یوم الله. از اون یوم الله ها 15 خرداد 15 خرداد هم از ایام الله بود. روز خداست. 17 شهریور من ایام الله. باید متذکر باشید، باید یادآوری کنید این ایام الله را، چنانچه کردید. یوم الله یعنی چه؟ یعنی اون روزی که دست قدرت خدا را انسان در حوادث مشاهده می کند. دست قدرت خدا را، اون روزی که 10 میلیون در ایران، 10 میلیون در ایران و صدها هزار در عراق و بعضی کشورهای دیگر به پاس خون فرمانده سپاه قدس به خیابانها آمدند و بزرگترین بدرقه جهان رو شکل دادند. این یکی از ایام الله هست.